خب در پایین تمام دیوایس های نتورک هستن. در این بخش ما میبینید در اینجا نوشته هستن راوتر. وقتی راوتر را کلیک کنید تمام مدل های راوتر در این بخش براتون نشان میده. در این طرف نوشته هستن سویچ. وقتی بالای سویچ کلیک کنید تمام مدل های انواع سویچ در این طرف براتون نشان میده. وقتی کلیک کنید انواع هب براتون نشان میده و یا دیوایس های وایرلس هستن که براتون نشان میده. و اگر ایرا کلیک کنی کانکشنز تمام انواع کیبل ها براتون نشان میده که این طرف هستن این کیبل هستن که شما میتونید استفاده کنید. و پایین اند یوزر دیوایس هستن. اند دیوایسز کامپیوتر است، سرور است، پرینتر است، فون هستن. یکی میتونید استفاده کنید. وان ایمولیشن هستن، کلاود و شما بخواید که کانکشن اینترنت داشته باشین این شکلی میتونید از استفاده کنید. و دیگه هم در این طرف کستوم دیوایس هستن که اینا را خودتان میتونید که کریت کنید کدام نوع دیوایس هستن. ما میایم اینا را یک نتورک فعال میکنیم. وظیفه راوتر چی هستن؟ وظیفه راوتری هستن که دو نتورک مختلف با هم وصل میکنن. دو نتورک مختلف با هم وصل میکنن. پس ما میایم یه دو نتورک میذارم، یک نتورک دی طرف یک نتورک هم دی طرف. باز میخوایم که اینی دو نتورک مختلف که یک طرف دیگه طرف میخوایم که توسط راوتر توسط پروتکل های راوتر اینا باید که وصل کنیم و اینا فعال کنیم میتونیم استفاده کنیم. خب وقتی شما یک نتورک میسازید به چه چیزا ضرورت است؟ کامپیوتر باید باشه، کیبل باید باشه، سویچ باید باشه. درسته؟ پس ما این چیزا رو از بخش میگیریم. اول سویچ انتخاب میکنیم. از این بخش 29 50 48 پورت سویچ هستن اینا میگیرم. درست شد؟ یعنی سویچ. و بعد از این وقتی را گرفتم 3 دانه کامپیوتر میگیریم که در این نتورک 3 کامپیوتر هستن. یک کامپیوتر، دو و این هم چند است؟ 3 کامپیوتر. در این طرف یک سویچ است، 3 کامپیوتر، دو نتورک است. یک کامپیوتر، دو کامپیوتر و این چه هستن؟ 3 کامپیوتر. درست شد؟ 3 کامپیوتر در اون نتورک است و 3 کامپیوتر هم در این نتورک. حالا چی میکنم؟ وقتی کامپیوتر هم موجود به سویچ هم بعد از کیبلش ما سلکت میکنیم که کیبل ها باید وصل شون. کیبل را که در بین سویچ کامپیوتر استفاده میشه کراس کیبل است یا استریت کیبل؟ استریت کیبل. استریت کیبل هستن که بین کامپیوتر تو سویچ استفاده میشه. ما از بخش کیبل که گرفتیم اتوماتیک کیبل است، نی کانسل کیبل است، استریت کیبل است، کراس کیبل است، فایبر کیبل است، پون کیبل است، کاکسیال کیبل است، ام ای سریال دی سی کیبل است. پس ما استریت دیگه میگیریم این استریت کیبل است. این را کلیک کنین، بیارین این بخش کلیک کنین. در کدام پورت کامپیوتر وصل میکنیم؟ فاست ایترنت یا RJ45 که هستن. در این پورت وصل میکنیم. طرف دیگه یکیرم. در این سویچ 48 24 پورت هستن میبینید. ما این را پورت اولی بند میکنم. درست شد؟ در پورت اولی. بعد از چی میکنم؟ میایم استریت کیبل دیگه میگیریم از بخش در فاست ایترنت پورت کامپیوتر و بعد از در پورت دوم سویچ. بعد از اینی فاست ایترنت و این را وصل میکنیم در چیز پورت دوم. بعد از استریت کیبل در این طرف نتورک در این کامپیوتر وصل میکنم. این هم شد. بعد از میکنم اینی را میگیریم فاست ایترنت با این پورت وصل میکنم و این را میگیریم از این کامپیوتر با چی میکنیم این پورت وصل میکنم. درست شد؟ یک نتورکی شد، یک نتورکی شد. وقتی که کامپیوتر هم بسته کردی که بعدم بسته کردی سویچ هم فعال بعد چی میکنی؟ آی پی کامپیوتر رو تعیین میکنی. درست شد؟ ما یک نتورکی را که فعال میکنیم آی پی رو تعیین میکنیم. ده چند میه؟ 10.0.0.0 میگیم. درست شد؟ یک نتورک است و نتورکی دومی میگیریم 20.0.0.0 و یک نتورک است این دیگه نتورک است. درست شد؟ پس در این نتورک از این سبنت آی پی میتونیم در این نتورک سبنت آی پی. پس این نتورک 10 نتورک چند هستن؟ 20 هستن که تفاوت دارن. خب اینا رو بیایم آی پی میتونیم. کامپیوتر اولی را آی پی میتونیم. وقتی کامپیوتر آی پی میدادین در پاکت پرسر بالای کامپیوتر کلیک کنیم. بعد از این چیز انتخاب کنیم دسکتاپ و در اینجا نوشته هستن که آی پی کانفیگریشن. آی پی کانفیگریشن کلیک کنیم. دی سی پی آی پی و استاتیک.
ما چی میکنیم؟ DCP تعیین میکنیم و شان تعیین میکنیم که 10.0.0 چند است؟ 1 است IP ای IP یک کسی. حالا میام کامپیوتر دومی را IP میتم روشن تعیین میکنیم که دسکتاپ IP کانفیگریشن دیوارش تعیین میکنم 10.0.0 چند است؟ 2 است. 2 IP است. یه هم کلوز و یه هم کلوز. بالا چی میکنم؟ میایم بالای کامپیوتر سیومی کلیک میکنم انتخاب میکنم که دسکتاپ IP کانفیگریشن IP از این 10.0.0 چند است؟ 3 است. با دیفالت سابمیت ماسک است. اوکی؟ حالا میتونیم که اینی کامپیوتر در بین خود پنگ کنیم. این در بین خود کانکشن داره یک نتورک هست نه؟ ما میایم دینی کامپیوتر کاماند پرومپت سلکت کنیم و شما میگیم که پنگ یک کامپیوتر آی پی شان چند بود؟ 10.0.0.1 بود. 0.0.1 ریپلای میده. بالا کامپیوتر دوم آی پی چند بود؟ 2 بود. 2 هم ریپلای میده. و بالاخره آی پی چند بود؟ 3 آی پی خودتی بود که هم فارغ ریپلای میده. این یک نتورک شد. درست شد؟ حالا چی میکنم؟ میایم نتورک دومی را انتخاب میکنم. دیگه میایم کلیک میکنم که آی پی از این تعیین میکنیم از اون سابنت خود ازی که هستن دیگه هستن 20 است. پس تعیین میکنیم که 20.0.0 چند است؟ و آی پی از است. ای از این کامپیوتر شد آی پی. حالا میایم آی پی از کامپیوتر تعیین میکنیم که آی پی از این کامپیوتر میشن 20.0.0 چند است؟ 2. ای از این کامپیوتر و بالاخره آی پی کامپیوتر سیومی 20.0.0 چند است؟ 3. ای 3 آی پی ازی شد. حالا از 3 کامپیوتر ازی آی پی گرفت از سابنت 20 تا سابنت چند است؟ 10 است. حالا میایم دی باز چک میکنیم که ارتباطش فعال شد یا نه. نوشته میکنیم که پنگ 20.0.0 چند است؟ 1 ریپلای میکنم. این حالا true است میکنم. چی میکنه؟ ریپلای میکنم. 3 ریپلای میکنه. درست شد یعنی؟ حالا ما چی میکنم؟ دو نتورک هست یعنی نتورک انترام سیاگ. من میخوام که میدونی نتورک به هم وصل. اگه کسی بگه که خب از یک نتورک از یک سویچ کیبل بگیره سویچ دیگه وصل میشه. اما نه خیر وصل نمیشه. چرا وصل نمیشه؟ دو نتورک جدا هستن. بوده یک سابنت است دیگه سابنت است. اگه ما این کارا کنم بیاین دینی بخش سیم دیوایس را که شما وصل میکنین کراس کیبل میگیریم. ما از یک کراس کیبل میگیریم این سویچ با سویچ وصل میکنیم. پورت 4 ازی و پورت 4 ازی وصل میکنیم. همین رنگ نارنجی یا رنگ سرخ کیبل کسی که سبز شد معنی است که کیبل فعال شدن. این رنگ های دیگه سبز و سیاهی هستن. دونیم که فعال میشن. اگر ما بیایم از اینی بخش از اینی کامپیوتر بگویم که پنگ 20.0.0 چند است؟ ریپلای میده. یعنی ما چی کردم؟ فعلا ببینید ما از این کامپیوتر این کامپیوتر را پنگ کردم. طرف اسکرین متوجه باشین. از این کامپیوتر را پنگ ببینید که برام فعال شدن سبز شد. اما از این کامپیوتر ما این کامپیوتر پنگ میکنیم پنگ نمیکنیم. چرا؟ یکش در یک نتورک است دیگه چی هست؟ در دیگر نتورک است. پس وقتی که ریپلای نمیده پنگ نمیکنن هدف چی هستن؟ هدفی هستن که در بین ازی باید یک دیوایس مانده شوند که اونها دو نتورک مختلف بشناسه و دو نتورک مختلف با هم وصل کنن. و سو دیوایس نامشون چی هستن؟ راوتر است. راوتر و استاد براتون گفته حتما که راوتر وظیفه راوتر وصل کردن دو سابنت یا دو نتورک مختلف هستن. یا برشاد میگه که مین فانکشن راوتر که هستن پاس سلکشن هستن که بهترین و کوتاه‌ترین راه را بین دو نتورک یا نتورک‌های مختلف تعیین میکنه. پس ما شما ضرورت داریم که در این طرف نتورک هم یک راوتر باشه، در این طرف نتورک هم یک راوتر باشه. چون وقتی ما بخوایم که دو نتورک با هم وصل کنیم بعد از این طرف نتورک یک راوتر باشه که ما از استفاده کنیم کار کنیم. یک راوتر را با این وصل میکنیم با این نتورک، یک راوتر با این نتورک. ما سه راوتر را با هم وصل میکنیم. واسه چی میتونه راوتر را یک دیگر را میشناسه کار میکنه. درست است؟ حالا این کیبلی که هستن این کیبل قطع میکنم، پاک میکنم. دیگه ضرورت به این نداره. در بین این راوتر میمونه. پس میایم در پایین نوشته هستن که راوتر این راوتر دیگه میمونه و
اینی راوتر چی میکنه؟ دیجا ایناله راوتر که وصل میکنی راوتر که راوتر وصل میکنی از کیبلی که استفاده میکنی سیریال کیبل هستن. در بخش معرفی که بالا براتون گفته استاد که از سیریال کیبل برای وصل کردن راوتر ها استفاده میشه وقتی راوتر با راوتر وصل میشه. پس سیریال کیبل و سیریال پورت ضرورت دارن که همون کیبل باید همون پورت که همون کیبل که اصلا پورتش باید کمتر در سویچ باشه. خب در راوترها که بای دیفالت در پکیج سر هستن دی پورت سیریال پورت نمی باشه. درست شد؟ شما چی میکنید؟ سیریال پورت دی اد میکنه. سیریال پورت چطور دی اد میکنه؟ میایید اینی بخش کلیک کو بر راوتر شکل راوتر را برات نشان میده که این شکل راوتر است. کانسل پورت داره، اکسیلری پورت داره، اما سیریال پورت نداره. میبینید؟ پس ما ایره آف میکنیم، بٹنش دیجا هست. ایره آف میکنم و دینی جا پورت سیریال پورت اد میکنیم. به خاطر سیریال کنکشن دیجا که کلیک میکنیم پورت ها را در پایین برات نشان میده. پورت ها 45 کار ندارم، این کار ندارم، این هم کار ندارم، این هم ضرورت ندارم، اینی پورت ما ضرورت دارم. پس این پورت کش میکنیم دیجا دراگ این راه کنیم. آمد یعنی پورت پس این پس آن میکنم راوتر و این هم کلوز. حالا میایم طرف راوتر دومی. درست شد؟ در راوتر دومی اینی کار میکنم. اولی ایره آف میکنم، بعد از میایم پورت سیریال پیدا میکنم. اینی سیریال پورت دراگ این راه کنیم دیگه باش. تو شد پس ایره آن کلوز شد یعنی پورت هاشون اضافه کردم. حالا میتونم که اول این راوتر را با این نتورک وصل کنیم، این راوتر را با این نتورک، باز این راوتر با راوتر وصل کنیم. پس سویچ با راوتر که وصل میکنی استریت کیبل استفاده میکنی. از کدام کیبل؟ استریت کیبل. ما استریت کیبل میگیریم در پورت 4 سویچ در فاستی در نت پورت 0/0 چی وصل میکنم؟ راوتر. ای با ای وصل شد. حالا چی میکنم؟ از این بخش استریت کیبل میگیریم در این طرف سویچ وصل میکنم. شد یا نه؟ این هم شد. حالا چی میکنم؟ ای با ای وصل میکنی. ای با ای که وصل میکنی از کدام کیبل استفاده میکنی؟ از سیریال کیبل. پس ما یک سیریال کیبل میگیریم از این بخش. اینی سیریال کیبل است نه؟ سیریال کیبل میگیریم در این طرف در کدام پورت؟ کانسل پورت فاسی در نت یا سیریال پورت؟ در سیریال پورت ای کمتر ایره کردن در سیریال پورت ای کمتر وصل کن. درست شد؟ ای شد. حالا چی میکنیم؟ اینی طرف راوتر همی نیمی راوتر که هستن این طرف راوتر باید از این سبنت آی پی بگیره و این طرف راوتر باید از سبنت آی پی بگیره. پس راوتر ما نمیتونیم که آی پی را به شکل گرافیک تایپ کنیم که ما برای این دوجه نوشته کنیم که بالای کمتر رایت کلیک میکنیم که دیجا آی پی تایپ میکنیم. نه راوتر قسم نیستن. داخل راوتر میشه سری کماند برش آی پی تایپ میکنیم. ما میایم ایره کلیک کنیم راوتر CLI یا کماند لاین اینترفیس شان که هستن ایره کلیک میکنم. پس اینی پورت ازی کرسر بیاریم به این پورت نمبرش برات میگن. ببینیم ما که بیایم بر ما میگه که فاسی در نت 0/0 نام این پورت است. پس ما میگم این پورت آی پی میتم. آی پی 3 ازی بود نه 4 را میتم که از یک سبنت شونه. پس ایره کلیک CLI در پایین نوشته متوجه باشین. دینی بخش ما نوشته میکنم که نو انتر دو نوع مود داره راوتر. یک یوزر مود است، یک ستینگ مود است یا پرایویت مود هستن. در یک مود یوزر مود که هستن اینی علامه را نشان میده، علامه بزرگ که هستن. این به این معنی هستن که در یوزر مود هستن. در این مود ما صرف کنفیگریشن راوتر رو دیده میتونید، تغییرات آورده نمیتونید. درسته؟ پس ما چی میکنیم؟ از یوزر مود یا به ستینگ مود یا پرایویت مود یا ادمنستریتیو مود چنج میکنیم. وقتی را چنج میکنی این انیبل نوشته میکنی. چی نوشته میکنی؟ انیبل نوشته کنید انتر کنید. ببینید علامت تغییر کرد. این علامه بزرگ بود و این علامه شده. این علامه 8 که هستن آمده. این علامه در یوزر مود در پرایویت مود هستن. حالا چی میکنیم؟ از پرایویت مود در گلوبال کانفیگریشن مود میریم. چون ما میخوایم که این کانفیگریشن کنیم یا آی پی بدیم. آی پی خود در بخش کانفیگریشن میاد. وقتی در بخش کانفیگریشن میری نوشته میکنید که کانفیگ ترمینال انتر. حالا کدام مود است؟ کانفیگریشن مود. باید در کانفیگریشن مود. خب در کانفیگریشن مود که استفاده میکنید میرین در فاسی در نت 0/0 اینترفیس که هستن پور آی پی میتن. دروازه صحیح بسته. فهمیدین؟ حالش میکنیم اینی پورت آی پی میتن.
پورت که آی پی میتیم اینا رو ما در بخش کانفیگریشن هستن. در بخش کانفیگریشن میریم در اون پورتی که فاصله نه 0/0 بوده. حالا نوشته میکنیم که اینترفیس درست شد فاصله نمبرش چند بود؟ 0/0 بود نه؟ انتر. خب اینا دومو پورت هستن. هر آی پی که حالا نوشته میکنیم آی پی همی پورت فاصله نه 0 میشه. بس نوشته میکنیم که آی پی آدرس زی هستن، آی پی آدرسشان هستن و 0/0 پس سپیس سبنت ماسک چند است؟ 255.0.0.0 255.0.0.0 انتر کردم. یعنی حالا چی میباشه؟ میگم نو شداون. پورت که هستن بای دیفالت داون میباشه، آف میباشن، را بعد آن شود. وقتی آن میکرد آی پی کلشون اکتیویت میکرد باز چی میگه برشان؟ میگه که نو شداون. حالا برای ما میگه که پورت چی شدن؟ اپ شد. پس آی پی اینی پورت کلیک کنترل زی پرس کنید، پس از کانفیگریشن مود خارج میشه. حالا ببینید در اینی بخش اینی هم آن میشه. چالان میشه. حالا یک دفعه متوجه باشه، طرفش متوجه باشه. حالا ارزش که ثبت شد و باز ما شما میتونیم که اینی پورت راوتر را پینگ کنم. ببینید حالا میتونیم که اینی را پینگ کنم. پس اگر ما دیگه کمتر بیایم نوشته کنیم که پینگ 10.0.0.4 ببینید ریپلای داد یا نه. پس در حقیقت تا اینی بخش که هستن یک سیم نتورک هست، اینی کلشون یک سیم نتورک هست. اینا میان دیگه جای پی میتم، اینی پورت آی پی میتم. اینی کار را که دوجا کردم یا این در CLI مود نوشته میکنیم که نو، نوشته میکنیم که enable، نوشته میکنیم که config terminal، نوشته میکنیم که اینترفیس فاست در نت 0-0 نه 0 کمانده قسم هست که نیمه کمان که نوشته کنید که کلش قبول میکنه. اگر میخواستید تابا که پرس کنید کلش مکمل میاد. ببینید ما دیگه نوشته کردیم که فاست دیگه چی میکنیم؟ تابا پرس میکنیم مکمل نوشته شدن که فاستی در نت معناش هست که امور قبول میکنه سه چهار سوالشان. فاستی در نت 0/0 انتر انال دی پورت. آل چی میکنیم؟ نوشته میکنیم که آی پی آدرسه از این پورت میشه 20.0.0.4 سپیس انال سبنت ماسک نوشته میکنیم که 255.0.0.0 آل چی نوشته میکنیم که نو شداون یا مپ شد انال کنترل زی درست. شنبه بخیر امتحاناتتان هست نه؟ فارغ شدین از این صبح نه نشیل نه خواهد یه دیپلوماس هستم. خواه متوجه باشه اناله این طرف متوجه باشه. حالا اگر دیگه کمتر بیایم برشان بگویم که پینگ 4 ریپلای میتونه. خب ای هم شد، این طرف نتورک هم وصل شد، این طرف نتورک هم وصل شد. اناله اینی جای سرخ مانده ای بعد کنکت شد. پس این در حقیقت یک جدا نتورک است. این نتورک که شما میبینید یک جدا نتورک است. نتورک 15.0.0 چند است؟ 0 هستن. این جدا یک نتورک هستن. پس ایره و ایره جدا یک آی پی میتی. در حقیقت یک نتورک، دو نتورک، سه نتورک. یعنی سه نتورک توسط چی وصل میشه؟ راوتر وصل میشه. حالا میایم ایره آی پی میتم. اینی پورت بعد از این پورت آی پی میتم. پورت نمبر از این هستن سریال 0/1/0 از این هم /010 هستن. درست شد؟ اینشی. حالا میایم دیگه که در داخل میشم برش نوشته میکنم که کانفیگ ترمینال یا کانفیگریشن ترمینال یا کانفیگریشن مود باید داخل شدم شدم. حالا نام اینترفیس نوشته میکنم. اینترفیس نامشان بودن سریال چند 0-1
داش 0 یعنی نامشا بود انتر آل نوشته میکنم که آی پی آدرس یکی میشه 15.0.0. چند است؟ 1 سبنت ماسک یکی میشه 255.0.0.0 انتر آل چی نوشته میکنم نو شداون درست شد؟ کنترل زی از این خارج میشه اما ببینیم تالی سبز است پس میاییم به این طرف راوتر برشان تعیین میکنیم که گلوبال کانفیگریشن مود اینترفیس فارسی در نیت 0-1-0 آلیش نوشته میکنم این وای کمان فارسی در نت نیستن سیریال هستن سیریال پورت ازی 0-1-0 آل نوشته میکنیم که آی پی آدرس ازی هستن 15.0.0.2 چند است 0 که سبجکت ماسک هستن آل نوشته میکنیم که نو شداون still down هستن آلش میکنیم کلاک ریت برش تعیین میکنیم در سیریال پورت همیشه که هستن این آل امی خود ظرفیتی که بله کت 5 کت 6 معلوم است یاره شما که کلاس که بله میسازی که بله که برشان سلی دو نوشتن باشه که ظرفیت از سپید ازی هستن 100 MBPS 50 MBPS 200 MBPS هستن نه ظرفیت از سیریال که بله معلوم نیست شما خودتان تعیین میکنید که بین دو راوتر که دیتا سند میشه چقدر ظرفیتشان باشه بندویتش چقدر باشه 1 MB باشه 10 MB باشه 100 MB باشه چقدر باشه حالا باشه کد توسط کلاک ریت تعیین میکنیم ما اینو با بیتس تعیین میکنیم ما اینو تعیین میکنیم میگیم 64000 بیتس چند MB میشه 64 MB پس ما چی میکنیم دیگه برشان تعیین میکنیم میگیم کلاک ریت ازی هستن کلاک ریتش هستن 64000 شد یعنی آلش میکنیم کنترل زی آل بعد با یک طرفش تعیین میکنیم اینی طرف که بلک تعیین کردیم اینی طرف شد خواهد از این طرف ریتا میرم با مظرفیت است اگر از طرف هم میره با مظرفیت هستن همیشه یک طرف کلاک ریت تعیین میکنیم آله اگر ما بریم دینی بخش ببینیم که با کدام نتورک های دایرکت کنکت هستن ای با دو نتورک کنکت هستن ای راوتر با نتورک 10 و با نتورک 15 و ای راوتر با نتورک 10 با نتورک 20 با نتورک 15 با نتورک 20 دایرکت کنکت هستن ببینی که بعد به کنکت و طریقتی بعد به هم کنکت شوند اون کنکت میکنیم از یکی از پروتکل ها استفاده میکنیم کنکت شوند اول اگر ما بیایم ایده ببینیم نوشته کنیم که شو آی پی راوت بر من نشان میده که اینی با نتورک 10 دایرکت کنکت هستن اگر بیایم ده این نوشته کنم که بله دب خراب است خدا نکنه خراب نیست همین گپ جور شد نه طرف اسکرین متوجه باشه اگر دی بیایم نوشته کنیم که شو آی پی راوت برای ما میگه که با نتورک 20 وصل هستن با نتورک 10 با نتورک 20 حالا ما چی میکنیم ای بعد با نتورک 15 با 20 وصل باشه میگم با 20 15 بعد وصل باشه فهمیدین یعنی پس یک بار دیگه میایم نوشته میکنیم که شو آی پی راوت با کدامش وصل است با 10 وصل پس پرابلم دک شد اگر ما بیایم نوشته کنیم که شو آی پی انترفیس بریف بر من نشان میده که سیریال پورت چی هستن؟ داون است این باید اپ شد وقتی که اپ میسازیم نوشته میکنیم که کانفیگ ترمینال انترفیس سیریال 0-1-0 0-0
زیره. خب خیلی سال سر کمانده رن کردیم، نه ایرور داد رن نشد، ایر انداختم. اگه نال نوشته کنیم که نو شداون، نو شداون. درست شد؟ نو شداون کنیم ببینیم که اپ شد یا خیر. ایلا کنترل زی، پس میان دینی طرف دی راوتر بودم، نه حالا میان دی راوتر نوشته میکنم که شو آی پی انترفیس بریف. برای برام میگه که پورت زیان چی هستن؟ داون هستن. پس میایم دی نوشته میکنم که کانفیگ ترمینال انترفیس سیریال 0-1- zero no shutdown. این هم کنم کنترل زی، میایم پس دی راوتر میبینیم که اپ شد یا نه. شو آی پی انترفیس بریف still down هستن. پس چی میکنم؟ نوشته میکنم که config terminal دینی پورت میگم clock rate چنده؟ 64,000. خب 64,000 آریش میکنه باشم، میگم نو شداون. درست شد؟ اپ چنج شد. درست شد؟ کنترل زی. آره اگر ببینیم نوشته کنیم که شو آی پی انترفیس بریف، بر من نشان میده که چی شدن؟ اپ شد. آله دینی طرف میایم برشان تعیین میکنیم که شو آی پی انترفیس بریف، این هم بر من نشان میده که چی شدن؟ اپ شد. اگر اینال برش بگویم که شو آی طرف سکرین متوجه، اگر نوشته کنیم که شو آی پی راوت، بر من نشان میده که اینی راوتر این راوتر که هستن با دی نتورک دایرکت وصل هستن و 15 و با 20. اگر دی راوتر بیایم با 10 و 15 مستقیم وصل هستن. شو آی پی انترفیس شو آی پی این هم با دی نتورک دایرکت وصل. پس هدف چی هستن؟ که اینی که با 10 و 15 وصل هستن به 20 هم باید وصل شدن. صرف هدفی هستن که اینی راوتر با 10 و 15 مستقیم وصل است، این راوتر با 15 و 20 وصل است. پس هدف مشمولی هستند که 20 با 10 وصل شوند. این کار را که میکنیم، اینا یکی از پروتکل ها شما استفاده میکنیم. 3 پروتکل هستند که به خاطر راوتینگ استفاده میشه. معمولا یکش به نام رپ یاد میکنن، شما در اینترودکشن نتورک خواندید به نام چی میگن؟ رپ. دومشان OSPF هست و سومشان EIGRP هستند. درست شد؟ یک پروتکل هست که به خاطر راوتینگ استفاده میشه، 2 است و 3 است. پس ما از پروتکل اولی استفاده میکنیم که به نام راوتینگ انفورمیشن پروتکل یاد میکنن که میتونه نتورک مختلف است کنه. پس این پروتکل در انمی اردو نتورک فعال میکنه و از این طریق میتونم که چی کنم؟ وصل شانه شد. اینالش میکنم میایم دینی راوتر اول دی میایم نوشته میکنم که کانفیگ ترمینال کدام پروتکل فعال میکنیم؟ رپ. پس نوشته میکنیم که راوتر رپ، یعنی رپ باید فعال شد. راوتر رپ انتر. خب دو نتورکی که به این واسط یک نتورک دست دیگه چند است؟ 15 دی راوتر هستن. دی راوتر یکی نتورک. پس ما میایم نوشته میکنیم که یک نتورک است 10.0.0. چند است؟ 0. نتورک دومی هستن 15.0.0. چند است؟ 0. این دو نتورک ازی بود که برشان معرفی کردم. کنترل زی. اینال میایم برای زی میگم که نتورک هایی که دیگه هستن راوتر رپ باید فعال شد. کانفیگ ترمینال یعنی هر کمان در جای خود باید نوشته. کانفیگریشن مود باید اول داخل شی، باید نوشته کنی که راوتر رپ. درست؟ آل نوشته میکنیم که نتورک دیگه که هستن نتورک 15.0.0.0 هستن. درست شد؟ و نتورک دومی که هستن چند هستن؟ 20.0.0.0
0 هستن. حالا چی میکنم n این کار کردم دیگه تشفار کرد. حالا میایم دیگه چی میکنم میگم try it out. بر ما چی میگه توسط R بیشتر دو نتورک بود. حالا چی میگه توسط R یا رپ با نتورکی 20 تا وصل هستند توسط سیریال پورت. اگر دی بیایم بر شما بگویم که try it out، دی جمع بر ما میگه که با نتورک 10 وصل هستند توسط رپ. خب این کار کردم. حالا چی میکنیم کمی در آی پی ها تغییرات میاریم. آی پی گیتوی را شناختی نه که آی پی گیتوی چی هستن؟ میگه آی پی گیتوی یا امورای بیرون رفت هستن. آی پی اینی پورت این طرف متوجه باشین. آی پی پورت چند هستن؟ 10004 است یا نه؟ از این چند است؟ 20004 است. از این 20 پس اینی نتورک یا این کامپیوتر که بخواه که دیتا روان کنه به این کامپیوتر از کدام پورت روان میکنه؟ از این پورت روان میکنه نه؟ یعنی کل رای بیرون رفت اینی نتورک اینی پورت است یا نه؟ پس کل رای بیرون رفت این نتورکی پورت است یا نه؟ پس آی پی ای پورت با کل اینی کامپیوتر گیتوی است و آی پی ای پورت با کل اینی کامپیوتر گیتوی هستن. پس ما را گیتوی است و آی پی رو نوشته میکنیم. ما فهمیدیم؟ ما نوشته میکنیم دی گیتوی خالی است نه؟ نوشته میکنیم که 10.0.0. چند؟ 4 گیتوی ازی شد. حالا میایم دی هم این کامپیوتر هم از او گیتوی پاس میکنه نه؟ 10.0.0.0 صحیح شد؟ ای آی پی او گیتوی و ای هم زیاد دادم؟ .0.4 است. این حال دیگه نوشته میکنم که 10.0.0. چند است؟ .4 آی پی ازی شد. حالا میایم دی نتورک نوشته میکنم که آی پی ازی میشه 20.0.0. چند است؟ 4 ازی. دی میایم نوشته میکنم که 20.0.0. چند است؟ 4 ازی. و دی نوشته 20.0.0. چند است؟ 4 ازی. حالا میتونه که اینی کامپیوتر ای را پینگ کنه ای میتونه که را پینگ کنه. بیاین چک کنم. دی کامپیوتر میایم نوشته میکنیم که پینگ آی پی اینی کامپیوتر که آی پی ازی کامپیوتر هستن 20.0.0. چند است؟ و ببینیم که یک بار اپدیت شد شاید هم ریپلای بیار. ببینید ریپلای آمد. حالا خوبه چطور ریپلای میاد؟ اگر دینی نتورک بیایم دی کامپیوتر بخوایم کی را پینگ کنم میتونم. نگویم که پینگ 10.0.0. چند است؟ یک ببینید ریپلای آمد یا بیشتری کار نه. این چی میگه؟ راوتر وظیفه واسه کردن نتورک‌های مختلفی هم واسه کردن نتورک‌های مختلف توسط چیز؟ توسط اینی دارم. ما اینی را هم بر سیو میکنیم. این کار را کردیم در فلش برات میتیم. ست اپ هم برات میتیم در کامپیوترتان اینستال کنی و ریکاردش هم برات میتیم تا چهارشنبه شما پرکتیس بود. چهارشنبه با ما شما او اس پی و ای جی پی را میخوانیم. درست شد؟ این را ما سیو میکنم. سیو در روی دسکتاپ. وقتی که هر شما این رو اوپن کنیم این شکل دومی باشه. نمیتونم با تمام کانفیگریشن به نام ترم اس در روی دسکتاپ باید سیو شد. این حال من کی را کلوز کنم؟ یس یک کلیک کنم به نام ترم اس باید باشه. این بنای خورای پس این ترم اس این که اوپن کنیم امی هستن با تمام کنفیگریشن شما بعد اگر شما در خانه پرکتیس میکنید چیز مشکل میبود میتونید که بس کنفیگریشن از دیگه ببینید روی ازی کار کنید. پس یکی ایره بر کامپیوترتان میندازیم. این ست اپ شان هست اینی برشان اینستال میکنید باز این آیکن در روی دسکتاپ میایید اوپن میکنید و کار میکنید. یکی را میگیرین و دیگه هم ریکارد استاپ میکنم.